ازش میکردم سؤال از جان که آن جانانه کو. گفت بگذر زانبوتی پیمان شکن پیمانه کو. گفتمش پروانه شمع جمال او منم. گفت اینک شمع را روشن ببین پروانه کو. گفتمش دیوانه زنجیر زلفش شد دلم. گفت اینک زلف چون زنجیر او دیوانه کو. گفتمش کی موی او در شانه ما افتد. گفت به او نیست یک مو در دو عالم شانه کو. گفتمش در دام افتادم به بوی دانه. گفت عالم سر به سر دام است آخر دانه کو. گفتمش دردانه دریای وحدت شد دلم. گفت در دریا شو بینگر که آن دردانه کو. گفتمش نزدیک ما مسجد بتخانه و مسجد یکی است. گفت عالم مسجد است ای بی بصر بتخانه کو. گفتمش ما گنج در ویرانه دل یافتیم. گفت هر کنجی پر از گنج بود ویرانه کو. گفتمش کاشانه جانانه در کوی دل است. گفت خواجو گرزی آن کوی بگو جانانه کو. همچو گوهر قطره خشک عیانم کردند. این غزل از بدیل عبدالقادر بدیل. همچو گوهر قطره خشک عیانم کرده اند. مغز معنی از کی جویم استخوانم کرده اند. زیر گردون تا قیامت بایدم آواره زیست. سخت مجبورم خدنگ نه کمانم کرده اند. غیر افسوسم چی باید خورد از این خرمنسرا. بر بساط دهر مفلس مهمانم کرده اند. نیستم آگه کجا می تازم و مقصود چیست. در سواد بی خودی مطلق عنانم کرده اند. خجلتی به دستگاهی ناگزیر کس مباد. بی نصیب از التفات دوستانم کرده اند. کیست یارب تا مرا از خود فروشی واخرد. دستگاه انفعال هر دکانم کرده اند. جز تهیع رتبه دیگر ندارم در نظر. چون زمین نظم خود به آسمانم کرده اند. همچون مژگان رازها بی پرده است از ساز من. در خوری اشکی که دارم تر زبانم کرده اند. با همه به دست و پایی ها غم دل می خورم. به کسم چندان که با خود مهربانم کرده اند. سر به سنگ کعبه سایم یا قدم در راه در. به سر و به پا برون زان آستانم کرده اند. خداوند را به لطف خویش گویا کن زبانم را. خداوند را به لطف خویش گویا کن زبانم را. به دیدارت مشرف کن دو چشم خونفشانم را. مرا از شوق خود مانند ادهم کن در این عالم. بسوز از عشق خود هم پوست و مغز و استخوانم را. اگر چند گناهکارم امید از رحمتت دارم. به حق سید عالم عطا کن آن جهانم را. به شوق جان سپارم دیو ملعون آیدم بر سر. ز چنگ آن لعین یارب نگه داری ایمانم را. به حق ذات پاک خود به حق شش صفات خود درون جنت المأوا کنی یارب مکانم را. منم بیچاره جامی امید مغفرت دارم. رها کن از سقر یارب تو جسم ناتوانم را. روزگار نوبهار آید همه. روزگار نوبهار آید همه. غمکشان را غمگسار آید همه. وقت شادی و طرب آید همه. نوبت بوس و کنار آید همه. باغ پرگل گشت و هر ساعت ز ابر بر سر گلها نثار آید همه. از نسیم مشک بار و بوی گل مشک پیش دیده خار آید همه. یا ربین وقت سحر باد صباست یا نسیم زلفیار آید همه. هر کجا چشم افکنم بر کوه و دشت پیش چشمم لاله زار آید همه. آن گل سوریز بحر روی دوست عاشقان را یادگار آید همه.
وین بنفش طرز عشق زلف یار مرمرا چون جام بکار آید همه. لحن بلبل نیمه شب در گوش من چون نوای زیر و زار آید همه. عاشقی کردم به هر وقت خوش است خاصه چون وقت بهار آید همه. بازم از سر تازه شد سودای نو یاد آن زیبا نگار آید همه. بیقرارم روز و شب وین مرمرا زان دو زلف بیقرار آید همه. بر سری من سال و مه به می خمار زین دو چشم پرخمار آید همه. هر کسی را اختیار و مرا مدح عالی اختیار آید همه. مجددین کس لفظ دورافشانی آن دور تاج شاهوار آید همه. ثنایی غزنوی برگ بی برگی نداری لاف درویشی مزن. برگ بی برگی نداری لاف درویشی مزن. رخ چو عیاران نداری جان چو نامردان مکن. یا برو همچون زنان رنگ یا بوی پیش گیر. یا چو مردان اندر آیا گوی در میدان فغان. هر که بینی جز هوا آن دین بود بر جان نشان. هرچی یابی جز خدا آن بود در هم شکن. چون دل و جان زیر پایت نعت شد نعت بکوب. چون دو کم اندر دو دستت جمع شد دست بزن. سر برآر از گلشن تحقیق تا در کوی دین. کشتگان زنده بینی انجمن در انجمن. در یک صف کشتگان بینی به تیغ چون حسین. در دیگر صف خستگان بینی به زهر چون حسن. در دیدین خود بلعجب دردیست کاندر وی چو شمع. چون شوی بیمار خوشتر گردی از گردن زدن. کفایه بر من یک آزمون را به جنگ بگردد بسان دلاور نهنگ. دوامش کن. که بر من یک آزمون را به جنگ بگردد بسان دلاور نهنگ. ز جنگاوران لشکری سرفراز مرو را نیامد کسی پیش باز. چو سهراب شیرور نو را بدید بخندید و لب را به دندان گزید. چنین گفت کامد دیگر باره گل به دام خداوند شمشیر زور. بپوشید هفتان و بر سر نهاد یکی ترک چینی به کرداری باد. بیامد دمان. خب برو شو سهراب و شد چون پلنگ. برو شو سهراب و شد چون پلنگ. چو بدخواه او چارجو شد به جنگ. چو بدخواه او جارجو شد به جنگ. اینام برگرایید و برداشت است. بیامد به نزدیک آذرگوش است. به دست اندرون نیزه جان ستان. پسی پشت خود کردشان گه زنا. بزد بر کمربند گرد آفرید. زیره بر تنش یک به یک بدرید. زین برگرفتش به کردار گوی که چوگان زباد اندر آید بروی. چو برزین نه بس خوب است دیداری لیمان. نه بس خوب است دیداری لیمان. شده چون یوسف اندر چنگ گرگان. همه خود بین تر از فرعون و نمرود. چون نمرود از پری یک پشه نابود. یکی چون افعی سرگشته خسته. یکی چون عقرب دنبر شکسته. چونت حداد کس گرداد خواهد. دلش از بحر سیم و زر بکاهد. ملک خوی چو حاضر گشت بر در. گروهی دیو بیند در برابر. اگر اصحاب کف آید به درشان. قطعه ها از شیخ سعدی شیرازی. جهان ای برادر نماند جهان ای برادر نماند به کس. دل اندر جهان آفرین ماند و بس. مکن تکیه بر مال و دنیا و پشت. که بسیار کس چون تو پرورد و کشت. چو آهنگ رفتن کند جان پاک. چی بر روی تخت مردن چی بر روی خاک. زمین شوره سنبول بر نیارد. برو تخم و عمل ضایع مگردان. زمین شوره سنبول بر نیارد. برو تخم و عمل ضایع مگردان. نکویی با بدان کردن چنان است. بدی کردن به جای نیک مردان. کی بد کردن. مثلث از مشفقی اینجا درس کردید. روزی که به سودای تو افسانه شدم. بر شمع تمنای تو پروانه شدم. افتاد نگاه ز عنایت به منت. از خویش به غمهای تو بیگانه شدم. چشم تو دلم را بود و دیوانه شدم. از خنده پنهانی و منکر شدنت. نه ماه بر افق جمالت بینم. نه مهر چو حسن بی زوالت بینم. نه آب حیات را به لطف بدنت.
نه مشک ختم برنگ خالت بینم، نه سرو چمن بر اعتدالت بینم، نه در رخ گل تراوت یاسمنت. بهر تو دمی که ساربان محمیل بست، صبر و خردم رفت به یاد تو ز دست. دل نیز به سوی کیفویا ترجیباً از فرخی. زیباغ باغبان ما را همه بوی بهار آید. کلید باغ ما را ده که فردامان به کار آید. کلید باغ را فردا هزاران خواستار آید. تو لخت صبر کن چندان که قمری بر چنار آید. کنون هر گلبن را 5-6 گل در شمار آید. چنان داند که هر کس را همه رو بوی یار آید. بهار امسال پین داره همه خوشتر ز پار آید. از این خوشتر شود فردا که خسرو از شکار آید. بدین شایستگی جشن بدان بایستگی روز، ملک را در جهان هر روز جشن باد و نوروز. کنون در زیر هر گلبن مربع از مولانا عبدالرحمن جامی. چو گل کو را برد باد بهاری، چو گل کو را برد باد بهاری. بسد تعجیل میرانی ایماری، من از پی چون جرس نالان بزاری. بود رحم کنی لطف نمایی، به جان آمد ز درد دوری دل. غم هجران عجب درد است مشکل، به صورت گرچه رفتی از مقابل. هنوز در میان جان مایی، گه از دل ناله برگردون رسانم، گه از دیده سیل خون فشانم. چو دانی آشکارا و نهانم، زی حال من چونی غافل چرایی. بیرو جامی بسوز و درد می ساز، بود هر دم کند ناله آغاز. کسی کو ماند از دلدار خود باز، زی درد و غم کجا یابی رهایی. کیفویا میرسد بادی صبا و از یار یادم میدهد. زان خرامان سروی خوش رفتار یادم میدهد. میکشاید نرگسی مخمور چشم از خواب ناز، شیوه آن نرگسی بیمار یادم میدهد. میشود در پرده گل هر دم بر رغم عندلیب، مهنتی محرومی دیدار یادم میدهد. شاهدی گل می نماید از نقابی غنچه، نازکی آن گل رخسار یادم میدهد. سوی بستان می روم کز گریه آسایم، ولی باز زبران گریه های زار یادم میدهد. می شود در پرده گل هر دم بر رغم عندلیب، مهنتی محرومی دیدار یادم میدهد. عمری خود گویند جامی صرف کردی در سخن، چون کنم پیشی و این گفتار یادم میدهد. سیری گلزاری که یارب در نظر دارد بهار، از پری طاووس دامن بر کمر دارد بهار. شبنمی ما را به حیرت آب می باید شدن، که از دلی هر ذره طوفان دیگر دارد بهار. رنگی دامن چیدن و بوی گل از خود رفتن است، هر کجا گل می کند برگی سفر دارد بهار. جلوه تا دیدی نهان شد رنگ تا دیدی شکست، فرصتی ارزی تماشا اینقدر دارد بهار. محرمی نبضی رم و آرامی ما عشق است و بس، از رگی گل تا خطی سنبل خبر دارد بهار. ای خیرت چون بوی گل دیگر سراغی ما مگیر، در جنون سرداد ما را تا چی سر دارد بهار. بوی گل عمریست خون آلوده رنگ است و بس، از رگی گل تا خطی سنبل خبر دارد بهار. لاله داغ و گل گریبان چاک و بلبل نوحگر، غیر عبرت زین چمن دیگر چی بر دارد بهار. در حریم خاک ما را موی پیری رهبر است. قصیده از عبدالقادر بدیل. در حریم خاک ما را موی پیری رهبر است، جامعه احرام مرگ شعله ها خاکستر است. چون نگه بر گرد ناپیدایی خود می تپم، رشته سازی تحیر از صدا نازکتر است. ارزی ما و من چی دارد جز برای هم زدن، موج این دریا شکستی کشتی یکدیگر است. عافیت از عالمی امکان نباید خواستن، خانه زنجیر و سامانش همین شور و شر است. گر دلی جمعت هوس باشد خموشی پیشه کن،
غنچه را پاسی نفس شیرازبندی دفتر است. جمع کن دلتازی تشویشی هوس امین شوی، بیضه سربسته مهری دفتری بال و پر است. گنج اسراری اگر از خودتیهی شد کیسه ات، گنج اسراری اگر از خودتیهی شد کیسه ات، همچو اعدادی عقل که صفر حکمش اکثر است. حسن معنی خواهی از کسب هنر غافل مباش، ابروی بیم بود چینی که او به جوهر است. تیره که او به جوهر است. از تعین بر لباسی فقر رسوایی مچین، چینی ابرو جامعه زربافت را اتوگر است. از حیا مگذر که در ناموسگاهی اعتبار، شرم مردان را وقار است و زنان را زیور است. چو بختش به هر کار منشور داد. این داستان از پارچه از داستانی گرشاسنامه اسدی طوسی. چو بختش به هر کار منشور داد، سپهرش یک نامور پر داد. بدان پرش آرام بفسود و کام، گران مایه را کرد گرشاسپ نام. به خوبی چهر و به پاکی تن، فرو ماند از آن شیر خور انجمن. به روزی نخستین چو یک ماه بود، به یک ماه چو یک سال بالا فزود. چو شد سری شیر از دلیری و زور، زی گهواره شد سوی شبرنگ و بر. بر جوش دلا که وقت جوش است. پارچه از داستان لیلی و مجنون نظامی گنجوی. بر جوش دلا که وقتی جوش است، گویای جهان چرا خاموش است. میدان سخن مراست امروز، بهسین سخن کجاست امروز. اجری خوری دست رنج خویشم، گر محتشمم زی گنج خویشم. اجری خوری دست رنج خویشم، درست خونده؟ اجری خوری دست رنج خویشم. اجری خوری دست رنج خویشم، گر محتشمم زی گنج خویشم. زین سحر سحرگه کرانم، مجموعه 7 صبح خانم. سحری که چونین حلال باشد، منکر شدنش محال باشد. در سحر سخن چنان تمامم، کاینه غیب شد نامم. شمشیر زبانم از فصیحی، دارد سری معجزی مسیحی. همه گفتم که کی باشد که خورم روزگار آید. جهان از سر جوان گردد، بهاری غمگسار آید. بهاری غمگسار آید که هر کس را بکار آید. بهار کندر هر روز می را خواستار آید. زی هر باده که برخیزد، کنون بوی بهار آید. کنون ما را زی بادی بامدادی بوی یار آید. نگار چورایی کودکانی ما، درختی گل به بار آید. نگاری لاله رخ با ما، به خورم لاله زار آید. از این فرخنده فرفردین و خورم بادی نوروزی، نصیب خسروی عادل سعادت باد و پیروزی. کی را می خورده یا این است، می خوردن کنون باید. بپرس از من که می خوردن در این ایام چون باید. نخست اندر میان بار می بیجادگان باید، پس آنگه ساقی پاکیزه چون سیمین ستون باید. ملامه از عبدالرحمن جامی. ای لبت پرخنده و چشمی سیاحت مستی خواب، یکی زلفنگ آرسیده آیوزنگ در آفتاب. مستی ایمای می کند روی تو را غرقی عرق، باده ایچ سنگ تو قلور اکی قزل یزدن گلاب. بلحوث در بزمی وصلت غافل و من ناامید، طالعیم شو در منینگ بختم زبون حالم خراب. هر کی بیند روی خوبت پاک گردد هر کی بیند روی خوبت پاک گردد از گناه، سنگ با قم بندگه محشر کن و یک دور عذاب. بنده شد جامی غلامت گرچه افلاطون بود، اسرگیل یا سقلگیل یا ساد یا برگیل جواب. فشان از سوسن و گل سیم و زر باد، زیهی باده که رحمت باد بر باد. بداد از نقش آذر صد نشان آب، نمود از سحر مانی صد اثر باد. مثالی چشم آدم شد مگر ابر، دلیلی لطف عیسی شد مگر باد. که دور بارید هر دم در چمن ابر، که جان افزود خوش خوش در شجر باد. اگر دیوانه ابر آمد چرا پس، کند عرضه صبوحی جام زر باد. گلی خوشبوی ترسم آورد رنگ،
از این غماز صبح پردهدار باد. برای چشم هر نااهل گوی عروس باغ را شد جلوگر باد. عجب چون صبح خوشتر می برد خواب، چرا افکن گل را در سحر باد. ای درس عشقت هر شبم تا روز تکرار آمده. ای درس عشقت هر شبم تا روز تکرار آمده. وی روز من به روی تو همچون شبی تار آمده. ای مه غلامی روی تو گشته زحل هندوی تو. وی هرزی عکسی روی تو چون ذره در کار آمده. ای در سرم سودای تو جان و دلم شیدای تو. گردون به زیر پای تو چون خاک ره خار آمده. جان بنده شد رای تو را روی دلارای تو را. خاکی کفی پای تو را چشمم به دیدار آمده. چون بر بساط دلبری شطرنج عشقم میبری. گشتم زی جان و دل بری ای یاری ایار آمده. تا نرد عشقت باختم شش راز یک نشناختم. چون جان و دل در باخته هستم به زینهار آمده. در باختن هستن به زینهار آمده. ای جزء تو شکر فروش ای لعل تو عنبر فروش. گوهر فروش. جوهر فروش ای مشک. گوهر فروش خیلی جوهر میشه. شما عربیش کنین کمالش. ای مشک تو عنبر فروش از پیش عطار آمده. خب جفاکار و وفاداری بیاموز. جفاکار و وفاداری بیاموز. زیاران شیوه یاری بیاموز. به هر کس روز نعمت عهد بستی. فراموشش مکن در تنگ دستی. چو خوان برداشتی نان را میانداز. نمک خوردی نمکدان را میانداز. نباید روز اول عهد بستن پس از بستن نمی باید شکستن. زما سررشته عهد از زینهار که این سررشته را از دست مگذار. طریقی خوشتر از عهد و وفا نیست ولی افسوس کن در عهد ما نیست. نباید هر زمان یار گرفتن زیاران در دل آزار گرفتن. گلی کو هر زمان باشد بجای نمی آید از او بوی وفای. روزی که به سودای تو افسانه شدم. روزی که به سودای تو افسانه شدم. بر شعم تمنای تو پروانه شدم. افتاد نگاه ز عنایت به منت. از خویش به غمهای خود بیگانه شدم. هرگز دلم ز کوی تو جای دیگر نرفت. یک دم خیالی روی تو هم از نظر نرفت. سر رفت و جان رفت و اشتیاق تو از جان بدر نشد. سر رفت و آرزوی تو از سر بدر نرفت. هر کو قتیل عشق نشد چون به خاک رفت. هم بی خبر بیامد و هم بی خبر نرفت. در کوی عشق بی سر و پای نشان کی داد. کو خسته دل نیامد و خون جگر نرفت. عمرم برفت در طلب وصل و عاقبت. کار نیافت خاطر و کار به سر نرفت. شور فتاد از تو در آفاق و کس نماند. کو چون عبید در سر این شور و شر نرفت. در محبت طفل اشکم گوهر دل می شود. در محبت طفل اشکم گوهر دل می شود. چون مربی شد پدر فرزند قابل می شود. می پرد قمریز شادی قد قد از بالای سر. قامت او گر به سوی باغ مائل می شود. شمع بعد از کشتن پروانه قصد خود کند. خون ناحق شعله دامان قاتل می شود. قامت معشوق نوخط زود می آید به بار. میوه از نخلی که سالش گشت حاصل می شود. آب می داند تماشای رخش آینه را. مرد می داند که با آن رو درگیر می شود. حرص دامنگیر دنیادار گردد روز مرگ. سعی رهرو سوس در نزدیک منزل می شود. شکوه اغیار اگر خصم می کند با من رواست. سگ برای لقمه دامنگیر سائل می شود. تا توانی خیش را از سفلت ابان دور دار. آب چون با خاک همراهی کند گل می شود. سیدا از دیده اشکم ریخ در دامن کشید. کاروان هر جا گرفت آرام منزل می شود. سعدی شیرازی علم دولت نوروز به صحرا برخواست می خوانید. علم دولت نوروز به صحرا برخاست. زحمت لشکر سرما ز سر ما برخاست. به عروسان چمن بعض صبا هر گوهره. که به غواصی ابر از دل دریا برخاست. تاره باید کلاه قاقم برف از سر کوه.
یزک تابش خورشید به یغما برخاست. طبق باغ پر از نقل و ریاحین کردند. شکر آن را که زمین از تب سرما برخاست. موسم نغمه چنگ است که در بزم صبوح بلبلان را ز چمن ناله و غوغا برخاست. هر دل را هوس روی گل در سر شد، نک این ولوله از بلبل تنها برخاست. گویا پرده معشوق برافتاد از پیش، قلم عافیت از عاشق شیدا برخاست. اشکای خراسان خوانید؟ بر خراسان اگر بگذری ای باد سحر، نامه اهل خراسان به بر خاقان بر. خبرت هست که از این زیر و زبر شمغوزان، نیست یک پی ز خراسان که نشد زیر و زبر. خبرت هست که از هرچی در او خیری بود، در همه عالم امروز نمانده است اثر. بر بزرگان زمانه شده خوردان سالار، بر کریمان جهان گشته ایمان مهتر. از در دونان احرار حزین و حیران، در کف رندان ابرار اسیر و مستر. شاد الا به در مرگ نبینی مردم، بیکر جز در شکم مام نیابی دختر. مسجد جامع هر شهر ستورانشان را، پایگاه است که نه سقفش پیدا و نه در. نکند خطبه به هر شهر به نام غز از آنک، در خراسان نه خطیب است کنون نه منبر. کشته فرزند گرامی را گر ناگاهان، بیند از بیم خروشید نیارد مادر. آن که را صد ره غز زر ستد و باز فروخت، بیند آن نو که گویش خرید است بزر. بر مسلمانان زانگونه کنند استخفاف، که مسلمان نکند صدیک آن بر کافر. همنشینی بعد از داستان بهروز بهرام. مرحمت. روز از روزها مگر بهروز، رفت بیرون به طالع فیروز. دید بنشسته پهلوی بهرام، چند فرد از عوام کلان عام. وحچی انعام از سباع بدتر، شکلشان داده از نزاع خبر. همه اوباش و مفسد او پاک،